نامه جان باقیست تا چه باقیست در جان نخشم نفراغوش میکنم نمیبخشم. این اعدام های تازه نشون میده که علی خامنه‌ای داره انتقام سخت میگیره از مردم ایران. امروز 14 آگوست آقای امیر شورتی از برنامه دادگان عزیز سپاسگزارم. در برنامه امروز چهارشنبه با آقای دکتر رضا تقی‌زاده استاد علوم ارتباطات بین الملل هستیم در گلاسکو. دکتر تقی‌زاده درود بر شما، خوش آمدید. وقت شما بخیر آقای میبودی. امروز نگران بودم که شاید به موقع نرسم. برای دومین بار رفتم به شهر همسایه ادینبرا که جشن هنر اونجا برپاست، یعنی یک ماه اوت رو یا آگوست رو در این شهر یک جشن هنر بین المللی برپا میشه که هنرمندا بیشتر از بریتانیا ولی از بقیه نقاط دنیا میان، ولی ده ها هزار نفر برای تماشا میان و این یادگار جشن هنر شیراز زمانی که جمهوری اسلامی تصمیم گرفت جشن هنر رو قطع بکنه و جشنواره هنری ادینبرا جانشین اون شد. هنوز وقتی این نمایش ها رو من مقایسه میکنم با اون چه که در شیراز اتفاق میافتاد میبینم حتی بعد از 45 سال این فاصله از نظر ارزش های هنری خیلی زیادتره از اون چه که میشد تصور کرد، ولی به هر حال داره نمایشگاه جشنواره ادینبرا جا میفته. ای کاش که جشنواره شیراز دوام کرده بود و مثل خیلی زمینه های دیگه ایران در خط مقدم پیشرفت دنیا بود. حالا کاملا درست. نام کشورهای منطقه خاورمیانه برای خیز برداشتن به سمت جلو علی خامنه‌ای است که این مملکت رو قفل کرده و کار به جایی رسیده که امروز ترک‌ها با داشتن بیش از 50 میلیون گردشگر موفق شدن که از نظر مالی درآمدی بیشتر از درآمد صادرات نفت ایران داشته باشه. این تنها ترکیه نیست آقای میبودی، امارات همینطوره، عربستان سعودی همینطوره. اونها در سال انتظار امسال بازدید کننده ها و گردشگرهای بالای 40 میلیون داشته باشه. ببینید ظاهرا خانه خدا اونجاست، ولی ببینید آقای بن سلمان برای رسیدن به بقیه دنیا چه کرده و برنامه اونها این است که در طول 5 سال آینده درآمدی که از راه درآمدهای غیر نفتی تامین میشه به مراتب بیشتر از درآمدهای نفتی باشه. میرن توی مسابقات فرمول 1 دنیا میلیون ها دلار، صدها میلیون دلار برای توسعه فوتبالشون هزینه میکنن، صدها میلیون برای پیشبرد مسابقات تنیس دنیا در عربستان سعودی هزینه میکنن و انتظار دارن در دراز مدت این هزینه ها برگرده، در حالی که ما تمام این زمینه ها رو داشتیم ولی الان از تمام کشورهای منطقه در این زمینه ها عقب مونده تریم. همینطور فکر نمی کنم این همین قدرت های استعماری دنیا جمع میشدن میخواستن ایران رو به این روز بندازن موفق میشن. یعنی واقعا علی خامنه‌ای نوکر دربست امپریالیسم و استعمار جهانی است برای عقب نگه داشتن ایران و اینکه راه باز کردن برای دیگر کشورهای همسایه که بتونن به خوبی این دوران رو پیش ببرن. آقای دکتر، اون چیزی که در دنیا داره میذاره به نظر مهارز اهمیت از هر جایی میخواد شروع کنیم و سراپا گوشیم. شاید فوریت آقای میبودی متوجه وضعیت کنونی خاورمیانه است. البته انتخابات آمریکا، عقب ماندن نسبی آقای ترامپ از خانوم هریس، موج تبلیغاتی برای فروختن کالایی که شاید تا یک ماه پیش غیر قابل فروش به نظر میرسید از مباحثی است که میتونه به آینده مملکت ما اثر مستقیم بگذاره، ولی اثر مستقیم تر رو به زندگی مردم آمریکا، به زندگی مردم اروپا خواهد گذاشت به هر سمتی که جهت این انتخابات منحرف بشه. ولی فوریت موضوع مربوط به حالت جنگی بین ایران و اسرائیل، همه دنیا انتظار دارم که امشب، فردا شب یا در فاصله اندکی این اتفاق شکل بگیره، یعنی ایران یه تعدادی پهپاد و موشک رو راهی خاک اسرائیل بکنه. این دومین حمله مستقیم جمهوری اسلامی به درون خاک اسرائیل خواهد بود. من خیلی نگران بخش اول این حملات نیستم که قطعا انجام خواهد شد، هرچند با فاصله. ما هرچی که از امروز به بعد
فاصله میگیریم با زمان کشته شدن هانیه در تهران، فاصلمون از تجربه اولی که در تلافی کشته شدن 8 عضو سپاه قدس در کنسولگری جمهوری اسلامی در دمشق اتفاق افتاد زیادتر میشه. بنابراین باید انتظار داشته باشیم که این اتفاق بیفته. البته جمهوری اسلامی اعلام میکنه که علت تاخیر این است که ما اسرائیلی ها رو در حالت انتظار نگه داریم، ولی این حالت انتظار به اقتصاد ایران، به وضعیت امنیتی ایران لطمه سنگین تری میزنه تا به اسرائیلی ها. یک وضعیت آقای میبودی کاملا روشنه، این اتفاق قطعی است میفته و اینا امروز علی خامنه ای هم در همین حرفای تکراری که با گروهی که میرن به دیدنش و بهبه و چهچه بگن بهش تکرار کرد که عقب نشینی تاکتیکی هم قابل پذیرش نیست و این رو خطا دونست و قطعا این اتفاق میفته. ولی یک چیز کاملا روشنه، این که حالا این بار اینا در فاصله یک روز، دو روز یا حتی تا سه روز حملاتشون رو متوجه خاک اسرائیل بکنن، چیزی در حدود 400 فروند، 500 فروند از این موشک ها و پهپادها به خاک اسرائیل بفرستن یا حتی بیشتر، در موج اول، حملات اول 250 موشک و پهپاد به طرف خاک اسرائیل رها شد. هر تعداد که بفرستن، اون که قطعی است 99% این وسایل پرتابی قبل از رسیدن به هدف یعنی خاک اسرائیل ساقط میشه. در طرف مقابل وقتی اسرائیل تلافی میکنه، حالا 5 تا یا 50 تا موشک بفرسته، 99% وسایل پرتابی اونها به هدف میرسه، یا قطعا بگم 100% وسایل پرتابی اسرائیل به هدف میرسه. یعنی در مقابل 99% ساقط شدن موشکایی که جمهوری اسلامی میفرسته، در مقابل 100% موشکایی که در ایران به هدفهای تعیین شده شون اصابت خواهد کرد. و حالا باید بپرسیم که اسرائیلیا واقعا کدام هدفها رو در نظر دارن؟ آیا به دنبال انهدام زیرساختای نظامی هستند؟ آیا تاسیسات اتمی جمهوری اسلامی رو هدف میگیرن؟ آیا تاسیسات موشکی جمهوری اسلامی رو هدف میگیرن؟ آیا سامانه های موسوم به S-300 و نمونه های ایرانی اون رو هدف میگیرن برای اینکه دفاع هوایی یا ضد موشکی جمهوری اسلامی رو کاملا ساقط بکنن؟ و یا اینکه در این حملاتشون این بار به مراحل تازه ای از تخریب هم قدم میگذارن، مثلا تاسیسات نفتی ایران رو، پایانه های صدور نفت رو، تاسیسات پالایشگاهی رو و حتی کارخانه های برق رو هدف قرار میدن برای اینکه جمهوری اسلامی رو مستثمر بکنه. اینجاست که لطمه ای که به اقتصاد ایران، به دارایی های ملی ایران وارد میشه بسیار سنگینه. و اگر میبینیم که بازار واکنش نشون میده به این حالت جنگی بین ایران و اسرائیل، بیشتر ناشی از ترس از تخریب های عمیقیه که میتونه روی زیرساخت های ایران شکل بگیره، یعنی چیزی که متعلق واقعا به مردم ایران، ایران از نظر اقتصادی عقب میندازه، دشواری های زندگی مردم رو بیشتر از پیش خواهد کرد. البته یک هدف بزرگتر هم اسرائیل شاید دنبال بکنه و اون باز ایجاد فاصله بین ظرفیت تولید بمب اتمی توسط جمهوری اسلامی تا اون چیزی که امروز وجود داره. امروز مثلا میگیم که فاصله یک هفته است، امروز که تصمیم سیاسی به ساختن بمب اتمی بگیرن، یک هفته وقت میخوان که اورانیوم با غلظت 90% رو برای یک یا دو آزمایش اتمی آماده بکنن، بقیه وسایلش هم مثل موشک، نمیدونم پوسته بمب، خرج درون این بمب، همه آماده است و احتیاج به مونتاژ کردن داره. یعنی اگر این اورانیوم غنی شده رو قبلا نبردن در اصفهان، تبدیل به فلز اورانیوم نکردن و آماده مونتاژ شدن بمب نیست، یک هفته وقت میخوان که این کار انجام بده. مذاکرات برجام فاصله طبق ادعا فاصله جمهوری اسلامی رو با بمب اتمی به یک سال افزایش داد. شاید اسرائیلی ها با تخریب تاسیسات اتمی جمهوری اسلامی
میخوان دست کم یک فاصله چند ماهه بین اون چی که امروز وجود داره تا ساختن بمب وجود بیارن. این فاصله نمیتونه حتی اگر حملات گسترده‌ای صورت بگیره علیه تاسیسات اتمی جمهوری اسلامی یا تاسیسات اتمی ایران، نمیتونه بیشتر از چند ماه باشه، مگر اینکه یک تمهیدات سیاسی دیگری در فاصله وقتی که به دست میارن فراهم بشه و اونها این فاصله چند ماه رو به زمان طولانی تری بتونن تبدیل بکنن. یک مورد دیگه ای که آقای میبودی در این وضعیت جنگی باید بهش اذعان کرد این است که کارت برنده رو اسرائیلی ها در دست دارن و اون داشتن بمب اتمی است. شما به یاد دارید، من به یاد دارم وقتی که جنگ یوم کیپور یا جنگی که در سال 73 به عنوان یوم کیپور معروف شد، آقای سادات رئیس جمهور مصر بود. اسرائیلی ها وقتی در مرحله اول پیشرفت نیروهای مصری رو در صحرای سینا شاهد بودند و خطر این وجود داشت که نیروهای مصری درون خاک اسرائیل نفوذ بکنن و نیروهای سوری هم در وضعیتی بودن که احتمال پیشرفت اونها وجود داشت، خانم مایر نخست وزیر وقت اسرائیل موضوع استفاده از سلاح اتمی رو مطرح کرده بود. اون چی که شواهد تاریخی اذعان داره، البته گفته رسمی اسرائیلیا نیست، برای اینکه اسرائیلی ها هرگز اعلام نکردن که ما بمب اتمی داریم، ولی بقیه دنیا باور دارن که اونها دارن، دستور داده بود که ظرفیت اتمی آمادگی پیدا بکنه برای مورد استفاده قرار گرفتن. البته اون موقع تمهیدات دفاعی تغییر کرد. آریل شارون فرمانده ارتش تاکتیک استفاده از نیروهای زرهی رو تغییر داد، تانک ها آرایش متفاوتی پیدا کردن، اونا موفق شدن در ارتفاعات گولان پیشرفت بیشتری بکنن و همینطور نیروهای مصری رو بتونن در صحرای سینا عقب بنشونن و فقط با پادرمینوی آمریکا بود که برای حفظ چهره مصر نیروهای اسرائیلی به دو آتش بس رضایت دادن و آتش بس دوم با آتش بس سوم و طولانی تر منجر شد و جنگ به هر حال خاتمه پیدا کرد، تا اینکه بگین نخست وزیر بعدی و آقای سادات با وساطت آمریکا و با معماری ایران به توافق رسیدن و روابط سیاسیشون با هم دیگه عادی شد. که این بقیه داستان، من علاقم به این بخش نیست، علاقم به این بخش قبلیه که کارت ترامپ یا کارت برنده، کارتی که همیشه به عنوان آخرین بر در دست نگهداری میشه، دست اسرائیلی هاست و این ظرفیت اتمیه. حتی اگر جمهوری اسلامی با اسرائیل هم مرز بود، ایران با اسرائیل هم مرز بود و اونها امکان دخول به خاک اسرائیل پیدا میکردن، با توجه به گستره خاک ایران، اسرائیلی ها تردیدی در استفاده از بمب اتمی نداشتن، نمیکردن و این موازنه رو به هم میزد و به خاتمه جنگ منجر میشد. حالا خوشبختانه از دید اسرائیل، متاسفانه از دید ایران، یک فاصله 1000 کیلومتری هم بین خاک ایران و خاک اسرائیل وجود داره. بنابراین تردید نباید کرد. اگر واقعا موج حمله‌ای که جمهوری اسلامی اعلام میکنه میخواد آغاز بکنه با استفاده از موشک و پهپاد علیه خاک اسرائیل، اگر واقعا مخاطرات جدی ایجاد بکنه به عنوان تلافی، به عنوان بازدارنده، به عنوان حمله دوم بعد از حمله اول، هر اسمی که روش بگذاریم، اسرائیلی ها جدا میتونن موضوع رو یا در این وضعیت خودشون رو قرار میدن. استفاده از سلاح تاکتیکی اتمی یا سلاح اتمی رو مورد بررسی قرار بدن، بدون اینکه نگرانی آلودگی اتمی در درون خاک اسرائیل هم وجود داشته باشه. و این خطری است که متوجه امنیت ایران، متوجه مردم ایران، متوجه محیط زیست ایران خواهد شد و جمهوری اسلامی ظاهرا رهبرانش کمترین نگرانی از این قضیه ندارن. وقتی که شعار میدن ما میخوام بریم تلافی بکنیم، آیا واقعا اینقدر بلاحت دارن که درک نمیکنن
تلافی متقابل اسرائیل حداقل میتونه زیرساختهای ایران رو به هم بزنه، با اونها کمترین ظرفیت دفاعی برای ایران و مردم ایران ایجاد نکردن و در بدترین شکلش میتونن مبادرت به استفاده از سلاح اتمی، حالا تاکتیکی یا کلاسیک، بکنن و جمهوری اسلامی رو به زانو در بیارن. و آیا اینقدر بلاحت دارن که نمیفهمن ضمن این مشکلاتی که برای مردم ایجاد میکنن، جون اونها رو، جون صدها هزار نفر رو در مزان خطر قرار میدن، موجودیت خودشون رو هم روی خط قرار میدن؟ واقعا با کدام پشتوانه جمهوری اسلامی حلم المبارز میطلبه و به خاطر یک فلسطینی که به ایران رفته و جونش اسرائیلی ها گرفتن و اون رو تروریست معرفی میکنن، حالا مردم ایران رو در مزان یک خطر جدی قرار بده؟ اینجاست که آقای میبودی مسئله درگیری که جمهوری اسلامی میخواد آغاز بکنه وضعیت بسیار جدی در ارتباط با مردم ایران پیدا میکنه. مرحله اول حمله یعنی هجوم نظامی جمهوری اسلامی به درون خاک اسرائیل مهم نیست، مهم تلافی جویی اسرائیل و نقشه‌ای که برای این کار دارن. و به نظر من مثل یک شطرنج باز سیاسی وقتی که حمله اول رو در دمشق اسرائیلی ها علیه کنسولگری انجام دادن و تلافی جویی جمهوری اسلامی رو انتظار داشتن، این بخش دوم هم در محاسبات اولیه منظور شده بود و بیدلیل هانیه رو در تهران ترور نکردن، برای اینکه منتظر گام بعدی جمهوری اسلامی باشن و ضربه محاسبه شده ای رو که قبلا نشستن به اون فکر کردن عملی بکنن. و این ضربه فقط محدود و موکول به ایران نخواهد بود، متاسفانه مردم لبنان همین هزینه رو میپردازن، برای اینکه تا زمانی که حزب الله در لبنان وجود داره تکرار مخاطراتی مثل اون چی که در 7 اکتبر سال گذشته در اسرائیل روی داد و به گرفتن جون 1200 نفر منجر شد، همیشه میتونه از جنوب لبنان تکرار بشه. یک، باید وضعیت امنیتی غزه تغییر بکنه. دو، وضعیت جنوب لبنان باید تغییر بکنه، وگرنه اون چی که تا به حال اتفاق افتاده در اندازه های بزرگتری میتونه تکرار بشه. فراموش نکنید در جنگ یوم کیپور که آخرین جنگ بزرگ اعراب بود با اسرائیلی ها، خاک زیادی از اونها گرفته شد. تلفاتی که اسرائیل داد زیر 3000 نفر بود. در 7 اکتبر اسرائیل 1200 کشته داد و صدها نفر هم در طول جنگ از 7 اکتبر به این طرف جون خودشون از دست دادن. اسرائیلی ها داعیه سرزمینی تا به حال نداشتن، ولی یقینا به امنیت پایدار خودشون فکر کردن. و مهمی نیست که کی در کاخ سفید رئیس جمهوره، کاخ سفید رو هم به دنبال سیاست های خودشون خواهند کشید. این بخشی است که باید مردم ایران رو نگران بکنه، هرچند که حکومت ایران کمترین نگرانی در این ارتباط بروز نمیده. تشکر میکنم آقای دکتر شهرزاد از توضیحات. چه شهرزاد علی خامنه‌ای میخواد اینطور وانمود کنه حرفای اخیرش، چون 15 روز گذشته است، حسو هنیه 15 روز گذشته، میخواد اینطور وانمود بکنه که من طرفدار حملم، حمله باید هر چه زودتر صورت بگیره، اگر مشکلی هست در نیروهای نظامی است، یعنی نیروهای شبه نظامیه که اونها میگن با دست به عصا رفت و نمیشه بی گدار به آب زد. خب اینم نظر شما چیه؟ چون باز این سخنرانی اخیرش هم همین آکی از اینی که او داره بیتابی نشون میده، بنابراین مشکل در جایی دیگه است، رهبر شجاع اوست. بله، ما میدونیم که این تصمیم گیر نهایی آقای علی خامنه ایه، ولی برخلاف اونجی که به ظاهر میخواد نمایش بده که او تنها کسی است که تصمیم گیری میکنه، او تحت تاثیر عوامل امنیتیش و عوامل نظامیش هست، به تنهایی تصمیم نمیگیره. من تصور نمیکنم که او هم ابلهه، ولی در محاسباتشون این مجموعه من جمله خامنه ای میتونن دچار اشتباه محاسبه بشن. اونا فکر میکنن که اگر اسرائیل در وضعیت کنونی کارت برنده یعنی بمب اتمی در اختیار داره، ما هم میتونیم یک کارت برنده در اختیار داشته باشیم که اسرائیل رو از تخریب
بیش از حد در داخل ایران باز بداره. و اون کارت برنده این است که در جریان درگیری نظامی با اسرائیل ما به سمت بمب اتمی بریم و اعلام بکنیم که آزمایش اتمی صورت دادیم. و اگر از این مرحله بتونن عبور بکنن، اونها تصور میکنن که نوعی تعادل رو با اسرائیلی ها به وجود آوردن، هرچند که این تعادل حتی روی کاغذ هم نمیتونه تعادل باشه. اینا یه بمب یا دو بمب درست میکنن. تعادل بازدارنده این است که یک کشوری که مورد هدف یا هجوم اتمی قرار میگیره اونقدر ظرفیت باید داشته باشه که بتونه حمله دوم رو صورت بده و این ظرفیت بازدارندگی است. ولی به هر حال تجهیز جمهوری اسلامی به بمب اتمی میتونه خیلی از معادلات رو در منطقه تغییر بده و علی خامنه‌ای فکر میکنه با گسترده کردن این ترس، یعنی در جریان جنگ، در جریان درگیری با اسرائیل ما بریم به سمت بمب اتمی به عنوان اینکه موجودیتمون در خطر قرار گرفت یا هر بهانه امنیتی دیگری، این میتونه کارت برنده در اختیار اونها باشه. و البته این وضعیت وضعیت عادی نیست، این اتفاق میتونه بیفته، هزینه اون بسیار بسیار بالاست، یعنی موجودیت جمهوری اسلامی رو عملا روی خط قرار میده و اتفاقی است که حتی نزد همپیمانان جمهوری اسلامی هم پشتیبانی نداره. یعنی نه روسیه طرفدار این است که جمهوری اسلامی به بمب اتمی مجهز بشه، نه چین علاقمنده به این کاره، نه اروپایی ها علاقمنده به این کارن و کشورهای منطقه‌ای من جمله ترکیه و عربستان سعودی هم دشمن چنین تصمیمی هستند. بنابراین در اتخاذ چنین تصمیم جمهوری اسلامی تنهاست، تنهای تنها. ولی آیا واقعا جمهوری اسلامی با علی خامنه‌ای اون قدرت و بضاعت رو دارن که برای پیشبرد هدفهای نظامیشون مثل اسرائیل عمل بکنن؟ اسرائیلی که بدون اعتنا به ملاحظات آمریکا به عنوان مهمترین شریک استراتژیکیش در مورد هدفهای امنیتیش تصمیم گیری میکنه. من چنین باوری رو ندارم و تصور نمی کنم که علی خامنه‌ای و جمهوری اسلامی بخوان در جریان جنگ با اسرائیل یا هدف قرار دادن اسرائیل یک گام بزرگتر بردارن و با برداشتن قدم آخر اعلام داشتن بمب اتمی بکنن. این کاری بسیار بسیار خطرناک، متفاوت با اون کاری که در سال 2006 کره شمالی کرد. ممنونم آقای دکتر تقی‌زاده عزیز. در ایران یک دولتی هم بر سر کار آمده، یک دولت هیچ کاره واقعا و بی مقدار، چون این فکر کنید تو این وضعیت خطیر و خیلی دشوار تقریبا کسی که ساکت هیچی نمیگه، اصلا وجودش معلومی که اصلا اثر گذار نیست رو سیاست گذاری ها. و افرادی هم که علی خامنه‌ای چیده اونها رو به عنوان اعضای کابینه گذاشته توی ویترین، خب بخشی شمار زیادشون اصولگرا هستن، تندروها، راندخارها، دوستها، افراد فاسد که امتحانشون رو ده ها باز دادن. به هر حال یه دولت هیچ کاره. اما جالب این که این پزشکیان امروز در آمده گفته که این کاری که من انجام دادم برای وفاق بوده بین گروه های مختلف. اینا وقتی صحبت از وفاق میکنه اصلا مردم ایران لازم نیست، ملت ایران، جوان های ایران قرار نیست که اونا آشتی بکنن. اگه آشتی قرار صورت بگیره تو بیت رهبری است، این طیف های مختلفی با نظرات مختلف که دور علی خامنه‌ای جمع اومدن. وفاق ملی یعنی این که شما اینا رو، این تحفه های تحفه ها رو دوباره کنار هم بچینید. خیلی حرف عجیبی، یعنی نشون میده که حکومت، ببینید این دولتی که الان اومده سر کار کاملا بین خودش و مردم دیوار کشی کرده. مردم اهمیت نداره، مهم اینه که شما بتونید توافق ایجاد بکنید بین آدم هایی که گرد علی خامنه ای هم، اما ممکن نظراتشون مختلف هست، یه گروه تندتر هست، یه گروه تیزتر هست، یه گروه کندتر هست. بفرمایید. امروز آقای میبودی توی خبرها بود که نخست وزیر ژاپن اعلام کرده دو ماه دیگه که موضوع رهبری حزب در ژاپن مطرح میشه و خودش رو نامزد نخواهد کرد و این غیر مستقیم اعلام کنارگیری از پست نخست وزیری است در کشور ژاپن. او هنوز دو سال از
عمر نخست وزیریش در کشور بزرگ ژاپن نمیگذره. یک باره یادم افتاد که واقعا این حکومت که 44 سال به قدرت چسبیده، با علم به این که تداوم در قدرت نزد مردم نفرت ایجاد میکنه، چرا باید با چنگ و دندون به ارکان قدرت چسبیده باشه، در حالی که رهبران سیاسی توی کشورهای دیگه یا از طریق صندوق انتخابات میان و میرن و یا به راحتی که از نخست وزیر ژاپن دیدیم از شغلش کنارگیری میکنه. برای اینکه واقعا کشورهایی که رهبران سیاسیشون، دولتهاشون با رأی مردم میان و میرن کمتر فاسدن، و این جماعتی که در ایران به حکومت رسیدن فقط برای قدرت دولت نیست، برای فسادی است که میخوان اون رو ماندگار بکنن، برای نگه داشتن کاخهایی است که ده ها و صد ها برابر بزرگتر از یکی دو کاخی است که ما پیش از انقلاب در ایران داشتیم و یادگار دوران پادشاهی ما بود. کاخهایی که الان فاسدهای حکومت دارن به عنوان امیر سپاه یا غیر ذلک، ده ها برابر اون کاخهاست و اینها رو همه از راه فساد به دست آوردن و کاخهای بزرگتری خارج از ایران برای خودشون تأمین کردن و عده‌ای که واقعا مسترا پاکن هم در شرایط عادی دشوار میتونسته آدم تصور کنه که باشن، برای خودشون مشاغلی درست کردن، برای خودشون منصب گذاشتن، هواپیمای خصوصی دارن و زندگی متفاوتی دارن. برای چنگ انداختن به این ابزار هاست که اینقدر عاشق قدرتن، اینقدر عاشق نگه داشتن شغل ها هستن. و یه مترسکی مثل آقای پزشکیان هم دلال محبت برای حفظ همین قدرت. شما درست میگید وفاق ملی این نیست که با مردم آشتی کنن. ما میبینیم در دولتی که هنوز وزراش معرفی نشدن، یک هفته ای که سر کار ظاهرا آمده از زمانی که به قول خودشون تحلیف یا هر چه انجام دادن، تعداد اعدامی ها رکورددار اعدامی ها در 30 سال گذشته است و این دولت به عنوان اصلاح طلب قرار سر کار بیاد. اینا وفاقشون با مردم نیست، با نهایت بیشرمی اعلام میکنن که اون زن بیگناه رو بله ما گوله بیزدیم، که هنوز 3 هفته از زمان مورد اصابت قرار گرفتنش میگذره و همچنان در بستر به سر میبره در راه مالجه اگر جونش نجات پیدا بکنه. اینها وفاق ملی رو بین اصلاح طلب و اصولگرا میدونن، بین دوستایی که در چپ و راست علی خامنه‌ای نشستن و هر کدوم به قدرت برسن اونها بدتر از گروه قبلی خواهند بود. هر انقلابی که از این دست شکل بگیره انقلاب خاقانی است، یعنی آدمک ها عوض میشن، آدم های حریستری سر کار میان با ابتکار بیشتری برای دزدی و فساد. و آقای پزشکیان واقعا این رو میدونه، میدونه که دلال محبت دلال مظلمه است، میدونه که نقش او اگر از حد آبدارچی فراتر بره در این حد هست که منویات علی خامنه ای رو بتونه تأمین بکنه. اینها به دنبال آشتی با مردم نیستن، به دنبال آشتی بین خودشون هستن. و آقای ظریف هم میبینه که از این نمد کلاه کافی برای او دوخته نشده، در اولین قدم استعفا میده. میان اینا میشینن 10 روز کار میکنن به اصطلاح به عنوان شورای راهبردی، ولی اعتراف میکنه ظریف که تنها 3 نفر از 19 وزیری که باید به کابینه دولت آقای پزشکیان راه پیدا بکنه، 3 نفر از اینها پیشنهاد اول این گروه بودن و بقیه رو آقای خامنه ای تعیین کرده. آقای پزشکیان لیست رو برده رفته نزد اون نشسته و با مشورت رهبر، استاد، اعظم یا هر اسمی که روش بگذاریم، لیستی رو برگردونده که کمترین ارتباطی میتونه با گروهی که ظاهرا بیش از 100 نفر دور هم نشسته بودن این کار راهبردی رو انجام میدادن که بتونن یک دولت معقولتری رو سر کار بیارن. ولی بعد از اون دیده شد که 1 نیروهای اطلاعات سپاه، 2 وزارت اطلاعات بایستی که تاییدیه بدن به وزرای پیشنهادی و بعد که تاییدیه اونها رو گرفتن این لیست نهایی باید نزد علی خامنه‌ای برده بشه و وقتی کنار اون می‌نشینیم وزیر آموزش پرورش باید کسی باشه که او تایید میکنه، وزیر کشور باید کسی باشه که او معرفی میکنه، وزیر اطلاعات باید کسی باشه که او معرفی میکنه،
وزیر خارجه رو هم باید بپذیره با توصیه‌ای که او برای اونها داره. بنابراین جایی هستن برای مترسک دیگری مثل آقای ظریف باقی نمیمونه که شورای راهبردی داشته باشه. این رو اون کسانی که میگفتن ما انتظار اصلاح حکومت رو داریم و انتظار داریم که پزشکیان بیاد سر کار و او قدمی در راه نزدیکی به مردم برداره، این توف سربالا رو به صورت بگیرن. تشکر میگم آقای دکتر تقیزاده. اون سراپا کنی شغل بود قبل از انقلاب؟ یعنی هنوز هم هست؟ ببخشید میگم فرمودید مستراح پاک کن، میگم یه شغل بود قبل از انقلاب؟ نه ولی این شغل همه جای دنیا میتونه باشه، تو ایران هم میتونه باشه. بله ولی با هواپیما شخصی داشتیم آفتابدارهایی که کنار مسجد مینشستن هم آفتابه میگذاشتن برای تحتیل مردم و هم وظیفه پاک کردن مسترا رو هم داشتن. این شغل خیلی خیلی شاید با وقاری نبود، شاید یکی از کم پرداخترین مشاغل بود، ولی واقعا نگاه کنید به این آدمایی که این حکومت سر کار آورده، آیا مشغله دیگری جز این میشه برای اونا تراشی؟ ولی آقای تقیزه هواپیما شخصی نداشتن، ولی الان دارن. همین آقای عبداللهیان با هواپیمای شخصی به دیدارهای نیویورک و نمیدونم هواپیمای شخصی، منظورم هواپیمای غیر عمومیه، وقتی که خیلی از رؤسای دولت‌ها حتی با پرواز درجه یک میرن ولی با پروازهای هواپیمای عمومی میرن، ولی جمهوری اسلامی پرواز دولتی داره، هم برای رئیس جمهور هم برای وزیر خارجه، هم پروازهای کوچک فالکون داره برای فرماندهای نظامی. و همینجا بود که ایراد میگرفتند از کسانی که پرواز هلیکوپتر رئیسی رو ترتیب دادن به شمال شرق ایران، چرا از هواپیمای دیگری استفاده نکردن یا از هواپیمای جت خصوصی استفاده نکردن و هلیکوپتری رو بردن که منجر شد به ساقط شدنش. بله این ابزارها رو جمهوری اسلامی برای ماموران خودش داره و کسانی هم هستند از همین آدمایی مثل شمخانی عادل و غیر زاله که اگر هر لحظه اراده بکنن هواپیمای خصوصی هم خواهند داشت. فرودگاه پیام جای مناسبی است برای نشستن و برخواستن این هواپیماهای خصوصی. فرودگاه پیام کجاست آقای تقی‌زاده؟ بین تهران و کرج هواپیمای فرودگاه خصوصی است که قاچاق‌های سپاه از اونجا صورت میگیره. آقای تقی‌زاده هنوز 3 دقیقه وقت داریم، پرسشم از شما اینه که نماینده آمریکا رفته به لبنان، رفته به بیروت، هشدار هم داده، هشدارهای لازم داده، فکر میکنید که در این دقیقه 90 آمریکایی‌ها بتونن عملا جلوی آتش‌بازی‌های حزب الله، چون حزب الله داره آتش‌بازی می‌کنه، اینو سرگرمی است در منطقه خاورمیانه، به طرف شمال اسرائیل چیزایی رو پرتاب می‌کنه، اونا می‌گیرن و اتفاق خاصی هم نمی‌افته. خب نظرتون رو جویا بشن. یعنی خالص آمریکایی‌ها در این شرایط آمریکایی ازشون کاری ساخته نیست، هشدارایی که میدن جدی گرفته نمیشه. نصرالله و حزب الله دنبال روی جمهوری اسلامی هستند و زمانی که جمهوری اسلامی اقدام نظامیش را علیه اسرائیل انجام میده یقینا حزب الله هم موشک پرانی فشفش پرانی ها رو افزایش خواهد داد، حالا یا همزمان با هجوم هوایی جمهوری اسلامی و یا بعد از خاتمه این فاز از حملات به عنوان تکمیل حملات. این رو به عنوان یک موضوع پذیرفته شده همه کسانی که مسائل منطقه رو دنبال میکنن قبول کردن و متاسفانه اون چیزی که به خطر میفته امنیت مردم جنوب لبنانه که واقعا با این حزب الله و با این رهبری که نصرالله به مردم لبنان هدیه کرده رای جزون براشون باقی نمیمونه. لبنان یقینا از نظر اسرائیل یک خطر امنیتی است و اونها اگر این فرصت براشون فراهم بشه بعید است که بخوان این فرصت رو از دست بدن و ظرفیت های تخریبی حزب الله رو در جنوب لبنان کاهش ندن. ممنونم. 2 نفر هستن، یکی یحیی سینوار فرمانده حماس که 10 ماه آفتاب ندیده، رو زیر زمین زندگی میکنه. حسن نصرالله که 14 سال خودش در پناهگاه زیر زمینی زندانی کرده، میترسه بیاد بیچاره ها. آقای دکتر عزیزی خیلی ممنون، فوق العاده بود. باشه.
نظراتی که عرضه کردید، امیدوارم که هموطنان راجبش فکر کنن، نظری هم دارن بگن، پرسشی باشه حتما لحاظ بکنید در سوالهای خودمون از آقای دکتر تقی‌زاده. به شما شب بخیر میگم در اسکاتلند. وقت شما خوش. همینم در این منزل از برنامه با آقای دکتر محسن بنایی عزیز هستیم. دکتر محسن بنایی پژوهشگر مزدک بامدادان، خیلی خوش آمدید. درود بر شما دکتر بنایی. درود بر شما آقای میبودی گرامی، درود و خسته نباشید به همکارانتون و درود بیکران به هممیهنان در هر جای جهان که هستن. در مملکتی که شما هستید، من امروز دو تا خبر صبح دیدم که خیلی برام جالب بود، با تیتر درشت که پناهجویان افغانی که به اروپا آمدن و به آلمان آمدن، تعطیلاتشون رو در افغانستان طالبان میگذرونن. مثل خیلی از هموطنان خود ما که عنوان پناهنده اومدن اینجا و تعطیلات رو اغلب میرن به ایران. این یکی. خبر دوم اینه که دانش آموزان یک مدرسه در نویس که معلوم میشه چندین مدرسه این وضع این سرنوشت داشتن، اینا که زیر تاثیر این به اصطلاح مراکز خفیه و پنهان و سلول های مخفی حکومت های مثل جمهوری اسلامی هستن، چقدر زیر فشارن از طرف تندروها دانش آموزان که مدرسه رو مذهبی بکنن. میدونیم آموزش در آلمان یا کشورهای اروپایی غیر مذهبی است. اینا میخوان عبادتگاه میخوان، یعنی مسجد در مدرسه میخوان. فشار دارن میان روی زد دختران مسیحی که اونا با حجاب باشه، با حجاب بیان، رعایت اصول اسلامی رو بکنن و و کلی درخواست دیگه هم داشتن که خیلی جالبه. میخوام نظر آقای دکتر بنایی رو جویا بشم، بفرمایید. در مورد اول، بله این یک پدیده ایه که یه مقدار عجیب غریبه. ببینید مسئله اینجاست که شما وقتی که وارد کشور میشین به دلیل پناهندگی و بعد در اونجا این پناهندگی رو میگیرین، دلیل اقامت شما اگر اون پناهندگی باشه، حالا پناهندگی معمولا هم پناهندگی سیاسیه یا خب پناهندگی اجتماعی هم اینجا وجود داره و اونا از نظر دولت آلمان اشکالی نداره که برن و به کشور مرجع برگردن. مثلا من تعداد خیلی زیادی رو از حتی از همیهنان خودمون دیدم که اینجا پناهندگی اجتماعی دارن، مثلا به دلیل اینکه فرض بکنید، من حالا پرونده ها رو دقیق نمیدونم، مثلا به دلیل اینکه زن هستن و میتونن بیان اینجا ثابت بکنن، به خاطر اینکه شرایط زندگی در اونجا برای زنان خیلی وحشتناکه و اساسا مسئله فردی نیست، بلکه مسئله وابستگی به یک، حالا میتونین جنسیتی باشه، قشری باشه یا هر چی، میتونن اینو ثابت بکنن و این پناهندگی اجتماعی رو میگیرن. در این صورت خب ایرادی نیست، یعنی میتونن بگن که خب ما اونجا زندگی نمیکنیم ولی برای بازدید و اینا میتونن برن. حالا اینکه به لحاظ اخلاقی درسته یا غلطه، این یک بحث جداییه. ولی وقتی که موضوع پناهندگی باشه، اون وقت قضیه خیلی پیچیده میشه. البته خب در همین زمینه هم دولت آلمان خیلی در این سالیان گذشته آسونگیر بوده، یا کسانی دیگه بودن که خب به عنوان پرهنده وارد آلمان شدن، بعد اصلا ملیت آلمانی گرفتن، پاس آلمانی گرفتن و دیگه دلیل اقامت امروزشون پناهندگی نیست. اونها هم باز توی یه کاتگوری دیگه دستبندی میشن. ولی مشکل بسیار بزرگی که حالا سوای این مسائل تکنیکی مسئله پناهنده و اینها هست، مشکل بسیار بزرگی که در این مورد وجود داره اینه که یه تعداد بسیار زیادی از پناهجویانی که از چنین کشورهایی میان، مسئلهشون فقط با اون خود اون حاکم، خود با حاکمانه، نه با اون تفکری که در اونجا حکومت میکنه. یعنی شما اینجا هم میبینید که خب چند وقت پیش دیدیم یک پدر و مادری از متاسفانه از کشور افغانستان بودن که دخترشون رو کشتن و جسدش رو چند کیلومتر دورتر توی رود انداختن. یا من یادم اون موقعی که طالبان داشتن به قدرت میرسیدن، یعنی شروع کرده بودن شهر به شهر فتح میکردن شهرهای افغانستان رو، پیشروی میکردن به طرف کابل. من یادمه که یکی از دوستانم از اتریش برای من نوشتش که در اینجا بسیاری از افغانستانی ها هستند که دارن کمک مالی جمع میکنن برای طالبان، خود اونا هم پناهنده بودن.
ولی برای طالبان کمک مالی جمع میکردن. یعنی بسیار بیشتر از اون مسائل تکنیکی که حالا رفت آمد به اون کشوری که شما ازش بخواد فرار کردین و پناهنده شدین، بیشتر از اینکه اون مسئله مشکل باشه برای من به شخصه، مسئله اون وابستگی های درونی به لحاظ فکری و اون نظام ضد ارزشی که هر دو طرف بهش باور دارن، یعنی بسیاری از مخالفین طالبان هم به این شکل نیستش که با شیوه حکومت طالبانی مخالفتی داشته باشن، بلکه اونها بیشتر به خاطر اینکه این شیوه حکومت طالبانی وضعیت اقتصادی اونها رو خراب کرده اومدن و فرار کردن از اونجا، ولی در همین جا همون شیوه طالبانی رو در خانواده خودشون اعمال میکنن. و خب من از نزدیک، یعنی از همکلاسی های یکی از فرزندانم میدونم که موقعی که کلاس ابتدایی بود، خب ایشون از یه خانواده بود از افغانستان بودن اینها، و پدر این همکلاسی دختر من دو تا زن داشت، یعنی با یه همسرش اومده بود اینجا، پناهندگی رو گرفته بود و اینجا ساکن شده بود، بعد رفته بود از افغانستان دوباره یک با یه خانم دیگه ازدواج کرده بود، اونم برداشت بود آورده بود اینجا. اینها اون مسائلیه که خب از یک طرف تأسف برانگیزه، برای اینکه می‌بینیم که بسیار این اصلا نمیشه اینو تعمیمش داد به همه. من در بین شهروندان کشور افغانستان با کسانی آشنا شدم که بسیار بسیار نگاه انتقادی به کل مذهب داشتن، به کل اسلام داشتن، بسیار مطالعه کرده بودن، یعنی خیلی خیلی دقیق اساسا زیر و رو کرده بودن، شخم زده بودن تاریخ اسلام رو، احکام اسلام رو، ولی متاسفانه باید گفت که یک اکثریتی بیشتر با شخص یا با اون افراد طالبان مخالفه تا با تفکر طالبانیسم، ولی همون تفکر رو میاره اینجا و با بر اساس اونم زندگی میکنه، که البته خب همونطور که گفتم تعمیمش به هیچ وجه نمیشه داد. یک طیف بسیار گسترده‌ای هستن، من افغانستانی های آتئیست رو باشون دیدم، افغانستانی هایی رو دادم که بسیار پابند به دموکراسی، به سکولاریسم، به جدایی دین از دولت بودن، از اون طرف کسانی رو هم دیدم که با اینکه از اونجا پناهنده شده بودن عملا همون تفکر طالبانی رو با خودشون آورده بودن اینجا. این به نظر من مشکل بسیار بسیار بزرگتریه. و از اینجا میرسیم به اون پرسش دوم شما، مطلب دومی که شما مطرح کردین، اتفاقا اینه که کار رو به اینجا میبره، و فقط هم در مورد شهروندان افغانستان نیست، و بلکه به طور کلی به شهر به سلا پناهندگان یا مهاجران مسلمان برمیگرده. این جدیدم نیست، چندین سال پیش من قبل از اینکه بیام کل، یعنی یه شهر دیگه بودم، قبل از اونم در شهر ووپرتال بودم. شهر ووپرتال هم خب یکی از شهرهای همین ایالت ماست، و در اونجا فکر میکنم دو سال و نیم یا سه سال پیش بود که یکی از این جوانهای با ظاهر سلفی، ریشای بلند بدون سیبیل و لباسهای بلند، این دشتاشه عربی یا این لباس بلنده، لباس بلندی که اکثرا توی طالبان میشه دید، توی خیابون‌ها را میافتادن و تذکر، به قول خودشون تذکر لسانی میدادن، یعنی به کسانی که خب خانمایی که دامن کوتاه پوشیده بودن، از آلمانی و غیر آلمانی فرقی هم براشون نمی‌کرد، حتی جلیسگاه‌های رنگی هم می‌پوشیدن که مشخص بشن، و تذکر می‌دادن که شما دامنتون کوتاهه، شما دکولتتون زیادی بازه و اینطور، یعنی یه پلیس شریعت را انداخته بودن. اون چیزی که در مدرسه ها اتفاق می‌افته، خب شما، ما یک دفعه دیگه هم اینجا صحبتش کردیم که وقتی که با تعداد بسیاری از این دانش آموزان صحبت کرده بودن، گفته بودن که شریعت اسلام رو برتر از قانون اساسی آلمان میدونن. اینجا این اون مشکل اصلیه، یعنی اون رفت آمدها رو من میگم با سرش باید اولا که تقسیم بندی های بسیار زیادی میشه کرد، یعنی تعداد آدمایی که این کار رو میکنن اولا متفاوت، انگیزه هاشون متفاوته و کاتگوری بندیشون هم متفاوته که وضعیت اقامتشون چجوریه و انگیزه های پناهندگیشون چجوریه. ولی این که شما از اون کشوری که هستید به خاطر یک تفکری که بهش حاکمه فرار میکنید میای یک کشور دیگه، ولی اون تفکر حاکم رو برمی‌دارید به خودتون میارید اینجا، این اون پدیده ایه که ما الان چندین هفته است داریم در همین برنامه راجبش صحبت میکنیم. و این نکته که شما در مورد نویز گفتید، یک دبیرستانی در نویز، این یک مورد منحصر به فردم نبوده، تعداد خیلی زیادی از این اتفاقات ها به حال افتاده و باعث درگیری شده. و اینجاست باز برمیگردیم به همون بحثی که دفعه هفته پیش هم داشتیم، و اون که شما وقتی که یک برنامه منسجم برای جذب و ادغام پناهندگان و مهاجران نداشته باشید، نتیجهش میشه این، نتیجه این میشه که اونها همون تفکراتی رو که به خاطرش کشورشون رو ترک کردن با خودشون میارن اینجا، و برای این اساس میخوان در اینجا زندگی بکنن، یعنی تمام مزیت‌های این کشور رو میخوان داشته باشن
در این حال خودشون رو نمیخوان تغییر بدن. این شکست قطعی جریانات چپ و واکیست توی آلمان بوده که خب در کشورهای دیگه هم بوده. آخر این قضیه و علت این که ما من و کسانی مثل من اینقدر با این مسئله درگیر هستیم، با اینکه خودمون مهاجر هستیم و با اینکه من بارها و بارها تکرار کردم آلمان نیازمند مهاجره، آلمان به دلیل ترکیب جمعیتیش نمیتونه نیروی کار مورد نیازش رو تأمین بکنه و بتونه صندوقهای بازنشستگی رو برای نسلهای دیگه کار که دیگه کار نمیکنن پر بکنه، نمیتونه به اندازه کافی مالیات دریافت بکنه از تعداد آدمایی که کار میکنن. آلمان و اکثر کشورهای اروپایی نیازمند مهاجر هستن، باید مهاجر بپذیرن، چاره دیگه ای ندارن، ولی باید برای اینا برنامه داشته باشن. وقتی که شما برنامه نداشتید، وقتی که شما همینطور با یک سری نامسئله ها شروع کردید، یک تقدس بخشیدید به اقلیت، اقلیت در اینجا خارجی ها، در اینجا مهاجرین، در اینجا پناهنده ها، نتیجهش این میشه که یک موقعی از اون بر بام میفتید و میشه سیاست سوئد که میگه نه دیگه از این به بعد ما به هیچ وجه پناهنده نمیپذیریم. این افراطی‌گری در هر زمینه‌ای که شما نگاه بکنید آخرش کار به تفریط، یا اگر تفریط بکنید به افراط می‌کشید، اگر افراط بکنید به تفریط می‌کشید. یعنی اصلا یک خاصیتی هم هست که عمومیه. شما به قول دوست عزیز من آرمین لنگرودی همیشه مثال خیلی خوب می‌زنه، میگه که شما وقتی که یک میله‌ای به طرف راست خم شده اگر بخواید که صافش بکنید، باید یک مقدار خیلی زیادی اون رو به طرف چپ بکشید تا دوباره در نهایت به اون تعادل اصلیش برسه. این اتفاقیه که به نظر من در اروپا داره میفته، در سوئد افتاده، در آلمان به طور قطع خواهد افتاد و این فقط علامت نتیجه تفریط و افراط و تفریطه و دودش هم آخرش، یک بخش از دودش هم در چشم همون مهاجران خواهد رفت متاسفانه. ممنونم. آزا جان یک سال دارم به عنوان میدونم تخصصتون جراحی امرجنسی بوده. الان داشتم گوش میکردم حرفای وزیر کشور آلمان رو در چاقوکشی ها با افزایش روز، نه در آلمان، در اتریش، در فرانسه، در انگلستان، اصلا وحشتناک شده. یعنی هر روز چندین مورد چاقوکشی. این متاسفانه رسوبات یک سنت قدرت طلبانه مرد سالاریست که از خاورمیانه آمده به اروپا، حالا جنبه مذهبی هم پیدا کرد. میگه که میخوام چاقوها رو، چون مردم اکثریت قاتل میگن باید حمل چاقو ممنوع بشه. خب آقای خانم وزیر کشور میگه که ما چاقوهای تا 6 سانت رو آزاد میذاریم. بعد میخوام ببینم که چاقوهای تا 6 سانت نمیکشه آدم رو؟ شما حتی با چاقو وزیر همین بود دیگه، یعنی چاقویی که کمتر از 6 سانت طولشه نه کشنده نیست، لابد بالاتر از چی آقای دکتر؟ به هیچ وجه اینطور نیست. من سوا اینکه حالا شما هم طور که گفتیم فوق تخصص من جراحی سوانه و غیر از اون من که فلوشیپش پزشکی امداد هم دارم، یعنی من تقریبا 15 سال به عنوان پزشکی امداد که در این آلمان سیستمی هست بهش میگن نوت آرس، همون پزشکی امداده، در واقع شما اتفاقی که وقتی که میفته در یک مرکزی هستین، در مرکز آتش نشانی، و در عرض معمولا متوسطی که من گرفته بودم یک بار آماری گرفتم که بعد برای یک کار پژوهشی اینو ارائه می‌خواستم بدم، آماری که گرفتم دیدم متوسط زمانی که از لحظه‌ای که آژیر زده میشد تا موقعی که ما پیشه بیمار بودیم 6 دقیقه بود. خیلی ها. البته خب شهر بزرگی نبود، اون شهرهایی که من توش بودم شهرهای بزرگ نبودن، ولی از اونجا که در شهرهای بزرگ تعداد ایستگاه‌های پزشکی امداد و آتش نشانی هم بیشتره، بازم تقریبا شما بین 6 7 8 دقیقه بیشتر نیستید. و من این کار رو انجام دادم، یعنی من در مثلا بارها و بارها شده که در چاقوکشی هایی که توی دیسکوتک ها انجام میشد، مثلا میرفتن خب شروع کردن به رقصیدن، بعد مواد احتمالا مصرف میکردن یا مشروب زیاد میخوردن مست میکردن، بعد حالا یکی به دوست دختر اون نگاه میکرد یا اصلا نگاه نمیکرد، اون فکر میکرد که نگاه کنه، و خلاصه کار به چاقوکشی میکشید. خیلی دیدم این موارد رو و بسیاری رو خودم عمل کردم، یعنی کسانی که به شکل جدی طوری زخمی شده بودن که وارد به اصطلاح دوچار خونریزی های داخلی شدید شده بودن یا دوچار این سوراخ شدن غشاء ریه شده بودن طوری که ریهشون کلاپس کرده بود، کسانی که رگشون شارگشون مثلا زخمی شده بود. شما حتی با یک چاقوی که چاقوی که تیغش بگیم 3 سانت هم باشه، اگر درست نشونه گیری بکنید میتونید یک نفر رو بکشید. خب با دکتر محسن بنایی عزیز هستیم،
اکثریت مردم در نظر سنجی ها خواهان ممنوعیت حمل چاقو هستند، که واقعا گرفتار کرد اروپا رو. دیدید خبرهایی که از اتریش اومد پیش از این، از آلمان اومده، از ایتالیا اومده، از فرانسه اومده، از انگلستان، که فاجعه آفرین بود واقعا. حالا من میگم حرفای وزیر کشور آلمان رو گوش کنم، خانم وزیر، متوجه نشدم که چرا علل اصول حمل چاقو ممنوع نمیشه. آخه چه استدلالی؟ من آدم میگم قاشق چنگال میذاری جیبش تو خیابون. نه کاملا درسته. ببینید میگم ما حالا موارد، حتی ما میتونیم به مورد، به موارد خاص بپردازیم، بگیم فلان کس مثلا با فلان گرایش دینی بوده، فلان کس با فلان خاصگاه قومی بوده، اینا اصلا مشکل ما رو حل نمیکنه. مثلا اینجاست که باز هر ما در مورد مسئله مهاجرت در اروپا حرف که بزنیم، همیشه برمیگردیم به این ناتوانی دولت از همپذیری، همپیوندی این مهاجران. شما وقتی که در یک فرهنگی بزرگ میشید که اینجا ببینید در ما هزاران ایراد میتونیم به جوامع اروپایی بگیریم، هزاران ایراد هم دارن، برای اینکه انسان اساساً کامل نیست. همه جامعه های انسانی یک سری مشکلاتی دارن، یک سری ایراداتی دارن. اون چه که زندگی شهروندار رو انسانی تر میکنه اینه که این ایرادا رو تونستن به حداقل برسونن. یعنی اینجاست که ما با یک پدیده کمالگرایانه اصلا روبرو نیستیم. یعنی اساسا چیزی به اسم جامعه انسانی کامل وجود نداره. اون مدینه فاضله‌ایه که حالا یه سری تو ذهنشون بوده، ولی در نهاد انسان یک سری ایرادهایی هست. انسان موجود کاملی نیست و این انعکاس خودش رو میده در جامعه. یعنی تمام ایرادهای ما در شکل جمعیش میشن همین چیزایی که من و شما داریم راجع بهش صحبت میکنیم، میشن جنگ، میشن ترور، میشن دزدی، میشن غارت، میشن اختلاس. همه اینها از درون ماها انسانها میاد بیرون، شکل اجتماعیش میشه اون. بنابراین ما راجع به هر چیزی که صحبت بکنیم باید برگردیم به نظام ارزشی که تو ذهن یک آدم هست. اون چیزی که در این جامعه ها مثبته اینه که اولا شما برای پیشگیری از خشونت باید یک تربیت خشونت پرهیز رو رواج بدین. تربیت منظورم تربیت بچه هاست. یعنی وقتی که شما اومدین به جامعه این آموزش رو دادید که پدر و مادر محترم، بچه شما متعلق به شما نیست. بچه شما از لحظه‌ای که نافش بریده میشه یک موجود مستقله، حتی موقعی که در شکم مادره یک موجود مستقله به لحاظ حقوقی. بنابراین شما حق ندارین وقتی که اشتباه میکنه تنبیه بدنی بکنین این رو. شما حتی حق پرخاش بهش ندارین. قانون میاد از این کودک حمایت میکنه، به شما میگه در مدرسه بچه اگر مشقش رو ننوشته بود شما حق تنبیه بدنی ندارید، شما حق پرخاش ندارید. اشتباه نکنیم، من اینجوری نیستش که کشور اروپایی هم همینجوری باشن. تنبیه بدنی در آلمان بعد از جنگ جهانی هنوز ادامه داشت در مدرسه ها، بعد از جنگ جهانی دوم، از آلمان نو داریم صحبت میکنیم. من خودم یادم میاد که ما در مدرسه که بودی، حالا من در شهرستان مرند دوره ابتدایی رو رفتم مدرسه، ما تو مدرسه که بودی موقعی که اول که فقط مبصر بود، بعد که تغذیه رایگان اومد، ما یه دونه مبصر داشتیم، یه دونه مسئول تغذیه رو داشتیم که میرفت از دفتر اون بسته های شیر و کیک رو می آورد و پخش میکرد بین بچه ها توی مرند. حالا خب شهرستان بود، کوچیک‌تر بود، یه خوردم به قول معروف عقب افتاده تر بود روابطش. ما یه نفر هم داشتیم که مسئول چوب بود، مسئول ترکه بود. یعنی این هر روز ترکه معلم رو میبرد خونه، فردا صبح با خودش برمیورد میورد. برای چی؟ برای اینکه معلم یه ترکه ای داشت که هر کی مشق ننوشته بود، شلوغ کرده بود، سر صدا کرده بود، میزد کف دستش. و این چون ما خب من حالا درسم خوشبختانه خوب بود، ولی کلا آدم خیلی ناآرومی بودم و به خاطر درس معمولا چوب نمیخوردم، ولی به خاطر شلوغ کردن خیلی چوب میخوردم. و خب ما اون بچه های شیطونی کلاس میرفتیم این چوبو میدوزیدیم، میشکستیمش که معلم نداشته باشه. بنابراین معلم ها یه دونه مسئول ترکه هم داشتن، اینو میبرد با خودش میبرد خونه. یا خیلی از همسن سالای من و ای بسا شما آقای میبودی یادتون هست که این خودکار بیک رو که میذاشتن بین انگشتا و فشارش میدادن، اینها تنبیهات بدنی بود. اینها آماده سازی انسان برای خشونت گراییه. خشونت رو شما، خشونت بله شما ممکنه، یعنی شما کسی که خشونت ورزی میکنه میتونه دچار یک عارضه روانی باشه.
اینو بحث نداریم، ولی اونا استثنان. بقیه کسایی که خشونت میکنن کسانی هستن که خشونت دیدن. حالا برگردیم به یک جامعه‌ای که در اون از اولش قانون به پدر مادر میگه شما حق این رو که دست روی بچه‌تون بلند کنین ندارین، حق تنبیه بدنی ندارید، حتی حق پرخاشگری بهش ندارید. بچه‌هایی که تو این جامعه بزرگ شدن با جامعه‌ای که از لحظه‌ای که بچه به دنیا میاد با خشونت روبروئه، یا خشونت خانگیه، یا خشونت در جامعه است، یا میره تو مدرسه دچار خشونت میشه، یا اینکه اصلا از کشورهایی میاد که خشونت به قول معروف خوراک روزانه‌شونه، برای اینکه در اونجا جنگ و کشتار و این حرفاست. این رو اگر آدم نفهمه، ببین اون کسی که اونجا چاقو کشی میکنه به ذات خودش آدم بدی که نیست. ما آدم بد و آدم خوب به میگم کسانی که آرزوی روانی دارن اون بحثشون جداست، ولی آدمای معمولی آدم خوب و آدم بد به اون مفهوم ما نداریم. آدم ها در طول تربیتشون بد میشن، بد تربیت میشن، خشونت ورز میشن. هیچ کس خشونت ورز به دنیا نمیاد، هیچ کس دزد به دنیا نمیاد، هیچ کس شکنجهگر به دنیا نمیاد. همه اینها در روند تربیتیشون، به منظور از تربیت فقط خانواده نیست، بلکه مدرسه هم هست، اجتماع هم هست، دین هم هست، موعظه آخوند هم هست، نمایش اعدام خیابونی که مثلا ما توی تهران توی ایران داریم هست، نمایش شلاق زدن توی خیابون ها هست. اینها همه جا انسان ها رو خشونت ورز میکنه. انسان خشونت پذیر به طور طبیعی میشه یک انسان خشونت ورز، یا اینکه این میل به خشونت رو در خودش خفه میکنه و اون وقت جای دیگه‌ای میزنه بیرون، یک آرزه روانی دیگه‌ای بهش دست میده. پس اگه برگردیم دوباره میبینیم بحث ما همش برمیگرده به اون سیاستی که شما باید به خرج بدید. یعنی شما وقتی از کشورهایی که یک چنین فرهنگ خشنی، فرهنگ تربیتی خشونت ورزی توشون هست، کسانی رو وارد این کشور میکنید، باید برای اینها یک برنامه‌ای بذارید که اینها وارد این جامعه بشن، بر اساس ارزش‌های این جامعه زندگی بکنن. اون کسی هم که با بچه‌هاش میاد اینجا باید بدونه که حق نداره دست روی بچه‌اش بلند بکنه. وقتی شما اینو بهش یاد دادین، وقتی اصلا کار به اینجا نمی‌کشه که دخترش رو بکشه به خاطر اینکه حالا مثلا حجاب رعایت نمی‌کرده یا لباس‌های فرض کنین کوتاه می‌پوشیده و ببره جسدش رو چندین کیلومتر برتر بندازه تا آبرودخونه. اینها مشکلاتیه که ما اینجا داریم. بعد اون وقت دیگه مسئله چاقو یک مسئله ثانوی است. ولی من به طور قطع به شما حق میدم. اصلا برای چی یک آدم معمولی برای چی باید چاقو تو جیبش باشه؟ حتی اکثر چیزی که شما میخوام بگین اینه که من میخواد از خودش دفاع بکنه. ولی چاقویی که 6 سانت تیغه داره فقط در دست یک چاقوکش حرفه‌ایه که میتونه کسی رو بکشه. ولی آدمی مثل من اگه چاقو رو الان بذاری جیبش، حالا من خود پزشکم میدونم اگه بخوام به کجا بزنم، ولی یک آدم معمولی که از آناتومی انسان خبری نداره، همون چاقو هم باعث دردسر بیشترش میشه. بنابراین برای من هیچ توجیه منطقی نداره به جای اینکه یک برنامه‌ای بذارن که از خشونت در جامعه بکاهن، همین وصل پینه ها رو انجام میدن دیگه. ببینید من یه مثالم بزنم حرفم برای این قسمت تموم بکنم. من وقتی که گفتم کسانی در اینجا دارن تصمیم میگیرن که اساسا شما میشینید پیش خودتون فکر میکنین من الان واقعا تو یه جهان موازی انگار دارم زندگی میکنم. امید نوریپور، همون یکی از دو رهبر حزب سبز، در پارلمان بلند میشه میگه امروز ما اینجا راجع به شریعت صحبت کردیم، ما باید بدونیم که در شریعت انواع مختلف داره و ما باید بگردیم اون قسمت‌هایی از شریعت رو که با قانون اساسی ما مطابقت داره، اینا رو وارد قانون‌گذاری کشورمون بکنیم. این صحبت‌هاشه. کسایی که زبان آلمانی دارن بلدن توی یوتیوب فقط بزنن امید نوریپور شریعت، بعد ببینن که فیلمش میاد. من با کاملا مستند دارم صحبت میکنم. بعد من از خودم میپرسم اروپا 300 سال 400 سال شاید 500 سال خون داده، یعنی اروپایی ها خون دادن که دست خدا و کلیسا و انجیل و تورات رو از قانونگذاری قطع بکنن، بگن قانونگذاری کار انسانه، کار خدا نیست. انسان ها هستن که برای خودشون باید قانون بذارن، متناسب به شرایط زندگیشون این قانون باید تغییر بدن. بعد این آقا میخواد دوباره برگردونه ما رو به دورانی که شریعت بشه بخشی از قانون گذاری، یعنی ارتجاع 100%. من اتفاقا توی یه بحثی بود توی مثلا برنامه آلمانی بود، گفتم خیلی خب چرا ما چرا اون منشور حمورابی رو نیاریم وارد قانون اساسی آلمان بکنیم؟ اونم خیلی نکته های خوبی توش داره، برچه حتما باید شریعت اسلام باشه، منشور حمورابی رو میتونیم بیاریم، هیچ مشکلی نیستش. تشکر میکنم آقای دکتر بنایی. یکی از دوستان ما یکی من دو تا خواهر داره،
یکی از خواهران با یک چوب ازدواج کرد و اونو کرد یک شوهر درجه یک، یکی دیگرش یه شوهر درجه یک که تبدیل به چوب کرد. من متوجه شدم که امروز در جهان غرب تبلیغات داره جواب میده واقعا. بکنید که یک سیاستمداری در همین ایالات متحده آمریکا که تا سه هفته پیش وقتی به نرخ محبوبیت و عدم محبوبیت نگاه میکردی اصلا دچار ترس میشد، نرخ عدم محبوبیت خیلی پایین، ولی در فاصله سه هفته تبدیل به قهرمان شد، تبدیل به شخصیت تراز اولی که حالا قراره که در رأس دنیا قرار بگیره. تبلیغات مؤثر در اتریش، این چند نفری که میخواستن کنسرت در یک کنسرت بیشترین قربانی رو بگیرن با عملیات انتحاری خودشون، یکی از اونها 19 ساله، 17 ساله که 15 سالش بود. جالبه اون 19 ساله که در رأس کار بوده که همین چند مدتی پیش اصلا مذهبی نبوده، ولی از طریق ارتباطاتی که داشته همین اینترنت اون رو تبدیل کردن، هم شستشوی مغزی دادن هم تبدیل کردن به یک آدم، یک مسلمانی به اصطلاح افراطی طرفدار ترور و حتی حصر خودش، برای که بتونه قربانیان بیشتری بگیره از یک کنسرتی که قرار در سه شب 200,000 نفر در شرکت داشته باشه. بله بله. با این چی کار میشه کرد؟ الان یه مشکل اساسی همینه، تبلیغات. بله. و همه ما میدونیم که الان سلول های تبلیغاتی عناصر و عوامل خاورمیانه ای در اروپا خیلی فعالن، روی خانواده ها در محلات مختلف برشون آخوندن. بفرم. ببینید، برمیگردیم به صحبت که ما هفته قبل داشتیم. شما گفتین که یک اقلیت بسیار کوچکی هستن در بین مسلمان ها که اینها دست به یک چنین اقداماتی میزنن. من به شما گفتم که نه، این مواد به اصطلاح یک سری مبانی اعتقادیه در درون اسلامه که کار رو به اینجا میرسونه. ببینید، ما به طور قطع خوانش های مختلفی از اسلام داریم، برداشت های مختلفی از اسلام داریم. مادر من هم یک مسلمان بسیار باورمند بود، تا آخر روز هم حجابش رو رعایت میکرد، نمازش رو میخوند. برداشتی که اون از اسلام داشت خب طبیعتا با برداشتی که مثلا ابوبکر بغدادی از اسلام داره یکی نیست، ولی این دوتا برداشت مختلف معنیش این نیستش که از توی اسلام مثلا ما میتونیم فقط صلح و دموکراسی و برابری حقوق زن و مرد و برابری حقوق شهروندان و اینجور چیزها رو بیاریم بیرون. معنیش اینه که مادر من به بخش بسیار بزرگی از مبانی اسلام اصلا عمل نمی کرد. یعنی به یک بخش کوچیکیش انتخاب کرده بود برای خودش، میگفت اگه فقیر سر راه قرار گرفت بود ناامیدش نکن، به همسایت کمک کن، به پدر مادرت نیکی کن، به چیزهای خیلی خیلی انسانی. یک بخش کوچیکی رو از اونجا در آورده بود، برای اساس اون کرده بود مسلمانی خود. بله، کدوم اجرا نمی‌کردن؟ بله میگم اصلا همه اون چیزایی که اجرا نمی‌کرد در دقیقاً این بود که مثلا جاسوسی همسایه‌تو بکن اگر حجابش، همه کاری که الان در ایران می‌بینیم دیگه، مثلا ناهیان امر و امر به معروف و نهی از منکر نمی‌کرد مادر من. تنها چیزی هم که هر وقت ما مثلا میمدیم میگفتیم فلانی اونجوریه، میگفتش که اون اونجوریه، خب به تو چه، به تو چه ربطی داره، تو کار خودتو بکن. دقیقا این جملهش بودا، میگفت اون اونجوریه، خب تو نباش. و یعنی به بخش بسیار بزرگ، میگم یک چیز خیلی سادهش که امر به معروف و نهی از منکره نمیکرد، در صورت که جزء دستورات دینش بود، یک قسمتی رو برای خودش برداشت و بسیاری از مسلمان‌ها اینجوریان. ولی این که مسلمان‌ها اینجوری هستن معنیش اینه که به بخش‌های بسیار بزرگی از دینشون عمل نمی‌کنن. اینهایی که یهو می‌بینیم پرت میشن به اون وادی اسلامگرایی، به خشونت اسلامگرایانه، کسایی هستن که بخش‌های جدیدی از دینشون رو کشف می‌کنن. یعنی اون تبلیغاتی که شما میگید اگر یک پیش‌زمینه ذهنی توش وجود نداشته باشه اساساً تأثیر نمی‌ذاره. یعنی به همین راحتی شما یک آدم سکولار رو نمیتونید یک شبه دیندار، اون هم دیندار خشونتگرا بکنید. باید یک پیشزمینه‌ای وجود داشته باشه، یک تصوری از کفر باید وجود داشته باشه، یک تصوری از کافر باید وجود داشته باشه، یک تصوری از این که مجازات کفر و سزای کافران در اسلام چیه باید وجود داشته باشه،
بعد که اینها برای شما بازنمایی میشه، یعنی یک نفر میاد میگه که دین تو فقط این نیست که نماز بخونی، گوشت خوک نخوری، شراب نخوری، بعد قبل از ازدواج سکس نداشته باشی و اینا، دین تو اینا رو هم داره، اینا هم یک بخشی از دین توه، تو اگر مسلمونی اینم باید قبول بکنی. و طبیعتا شما اگر مطالعه کافی نداشته باشین خیلی راحت جذب این قضیه میشین. این باید رفت کشفش کرد. یعنی ببینیم ما مشکل اینه که حکومت‌های اروپایی، من فقط میتونم بیشتر از حکومت آلمان صحبت بکنم، اینها اومدن یک نوع رواداری، یک نوع تولرانس مبتذل، یعنی در اوج ابتذال برای کلمه رواداری و ابتذال اومدن با این مسائل کنار اومدن، گفتن آقا طرف اگه میخواد بره هر روز مثلا مسجد، خب بره، به ما چه، مسجدشون آزادی دینی داریم اینجا، باید طرف بره اونجا بدون اون ملایی که میاد اونجا، چه در مسجد آبی هامبورگش، چه در همین مسجد ارنفلد کلن ما که اینجا خب مال سونیاس، اونجا مال شیعه ها بود، در هر دو صورتش باید یک کنترلی وجود داشته باشه، یک کنترلی باید وجود داشته باشه که چی اونجا گفته میشه پای من، بالای منبر. من فیلم هایی رو که در خود تلویزیون های آلمانی تهیه کردن از این مفتیایی که اومدن اینجا، از این حجا، از مال ترکیه رو بهشون میگن حجا، از این حجاهایی که اومدن اینجا و صحبت میکنن، شما اصلا وحشت میکنین که چطور طرف میاد عملا ترور رو و کشتار توجیه کافران رو توجیه میکنه، اصلا توجیه دینی میکنه. بنابراین اون چیزی که گفتم، شما وقتی یک دین رو پذیرفتید، بعد اومدید یک نکته های نادانسته ای از توی اون هست، ندانسته ای از توی اون هست که شما به خاطر اینکه نمیدونید بهش عمل نمی کنید، این معنیش این نیستش که شما یک انسان به قول معروف سکولاری هستید. اگر شما اون ایمان قلبی و کور خودتون رو داشته باشید، یک نفر میاد به شما میگه که ببین دین تو فقط همینا نیستا، مبارزه امر به معروف هم هست، نهی از منکر هم هست، این که کافران مشرکان را در هر جا کجا که یافتید بکشید هست، این که فقاتلوا ائمة الكفر حتی لا تكون فتنه هست، که از کافران اینقدر بکشید تا فتنشون قطع بشه، تموم بشه هست، همه اینها هست، حجاب هست، تذکر باید بدی، همه اینا جزء دینته. و شما اگر یک باورمند قلبی باشید، کورکورانه به این باور افتاده باشید، خب میگین درست میگید که من که فقط با نماز خوندن که من نمیتونم مسلمون بشم، نهی از منکرم باید بکنم، چجوری میتونم، زورم نمیرسه، بم میبندم به خودم، یه کار میکنم که اون منفجر بشم و دیگه از این غلطا نکنم. یعنی تشویق میکنن که هر کدوم از این جوان ها تبدیل به کریستوف کلمب بشن، برن کشف بکنن. کشف بکنن دقیقا. نه، براشون کشف هم میکنن، فقط میگن تو بیا انجامش بده. من یه نکته اینم اینجا بگم، من وقتی میگم این نسل جوان، واقعا من اصلا به قول معروف شیفته اینا هستم. من چند وقت پیش یکی از دوستام بودم، با همسرم در پاریس بودیم، یه دختر دوستمون نشسته بودن، اصلا تو اونجا به دنیا اومده، بزرگ شده، اصلا خیلی ارتباط زیادی هم با جامعه ایرانی نداره، ولی ما داشتیم سر این صحبت میکردیم که چطوره که بسیاری از جوانهای مسلمون که توی اروپا هستن، برای من یک واقعا یک معمایی بود، سالیان سال راجع بهش فکر کرده بودم. ببینید، اینها مشروب میخورن، دوست دختر میگیرن، حتی به اصطلاح از سکس ورکرا استفاده میکنن، به فاحشه خونه میرن، حالا فاحشه خونه من دوست ندارم این کلمه رو، ولی پیش همین سکس ورکرا میرن، هر بسیاری از کارهای حروم رو انجام میدن، ولی گوشت خوک نمیخورن. من اینا رو هم دوره دانشجوییم دیدم، هم الان میبینم، بسیار بسیار زیاد بود. ما اون شب داشتیم راجع به این بحث می‌کردیم که این چه معماییه. من الان 20 ساله دارم راجع به این، شاید بیشتر، از دوره دانشجویی دارم به این فکر می‌کنم که این جوانای مسلمون چرا همه کار می‌کنن ولی گوشت خوک نمی‌خورن، این یه دونه رو باهاش کنار نمیان. این میگم این نسل جوان اساساً تفکرش خیلی شاداب و خیلی رهاست، خیلی راحت گفت خب این خیلی چیز عجیب غریبی نیست. گفتم چطور چیز عجیب غریبی نیست؟ گفت ببین، برای اینکه همه اونای دیگه‌ای رو که میگی انجام میدن، جایگزین نداره. تو به جای مشروب نمیتونی یه چیز دیگه بری بخوری. اگه میخوای مست بکنی باید مشروب بخوری، اگه میخوای سکس داشته باشی باید بری سراغ یه زن، اگر نمیدونم تمام این کارهایی که میگی، ولی گوشت خوک رو میتونی نخوری، به جاش گوشت گاو بخوری، گوشت گوسفند بخوری، برای اینکه جایگزین براش داری. برای همین و من ناگهان دیدم چقدر قشنگ که در عرض 2 دقیقه یک موزل چندین دهه منو این خیلی راحت حلش کرد، برای اینکه ذهنش خیلی بازه، خیلی راحت میتونه فکر بکنه، و این اون چیزیه که واقعا منو شگفت زده میکنه و شیفته این نسل جوان میکنه منو. بعد از ظهر رو داشتیم توی کازینوی در وین، پایتخت اتریش، وسط شهر هم وسط شهر تقریبا 90% مسلمان های خاورمیانه بودن مشتریان کازینو، 90%. هر کازینو تو آلمان هم بیرید، کازینو خیابونی هم داره، هم اشپیلبانگ دارم کازینو، بله بله، اغلب همین مهاجران هم.
ماجرای خاورمیانه ای هم برخیشون خیلی هم معتقد هم. بسیار معتقد. بله بله آقای دکتر خیلی تشکر میکنم، فوق‌العاده بود. خواهش میکنم، قربان شما. هفته آینده دکتر بنایی و همسر نازنین شردو باید ببینیم ایشون وقت داره یا نه. من ببینید ندم اول باید بپرسم ایشون، چون همین الان صحبت شد که انجامش بدیم از ایشون. لطف کنید بپرسید، امیدوارم که ایشون با کمال میل در مورد کتابی که من به آلمانی نوشتم و ایشون به فارسی ترجمه کرد میتونیم یه مقدار صحبت بکنیم، چون یه مقدار به شرایط امروز هم میخوره مربوط به اسرائیل و ایرانه. عالی، هر دو خوش آمدید پیشا پیش. همین شرایطی برنامه رو دارید کرد، ممنون. راضی بودید از امیر شرایطی؟ ایشون که اصلا استاد هستن واقعا. بسیار نقبی عزیز تشکر میکنم و سالهای ایرانی و شما.